مطمئنا اکثر شما عزیزان از گوشی های سامسونگ استفاده میکنید که با بعضی از اپلیکیشن ها برمیخورین که کارکردشان رو نمیفهمین و ما هر هفته تصمیم گرفتیم که یک از جهازی اپلیکیشن ها رو براتون معرفی کنیم. پس تا آخر ویدیو با ما همراه باشید. قبل از هر چیز از شما عزیزان درخواست میکنم که ویدیو را لایک، کانال ما را سابسکرایب و زنگوله را فشار بدین تا از همه اول ویدیوهای ما آگاه شید. پس بریم سراغ آموزش. خب دوستان، طبقی که در اسکرین آیکون را میبینین، ما قرار است که در این هفته درباره گوگل درایو بحث بکنیم که و کاربردهایش براتون بگیم. خب گوگل درایو رو باز میکنیم. بعد باز کردن شاید اکثر شما به این صفحه بر بخورین و یا هم که بعضی صفحه های دیگه. اینجا نیاز داره یک اکانت گوگل را و اینکه شما اگه ساخته باشین میتونین ساین بکنین، در غیر از او هم ساخته میتونین. خب وارد گوگل درایو شدیم. این محیط خود گوگل درایو است دوستان که میتونین اینجا فایل خود را آپلود بکنین به صورت بسیار راحت. ما برای آپلود نمودن فایل روی دکمه مثبت طرف راست در شونگ پایین میبینید دوستان، روی ازی میخوایم کلیک بکنیم. خب بعدش روی اپلود کلیک میکنیم دوستان. یکی از عکسایی که اینجا قرار داره را اپلود میکنیم برای امتحان دوستان که یک بار تست هم شوه شاید بهتر باشه. خب دوستان منتظر می باشیم تا فرایند تمام شد. خب دوستان فرایند ای هم تمام شد. ما فایل خود را موفقانه آپلود کردیم. شما میتونین هر نوع فایل را داخل گوگل درایو آپلود بکنیم بدون هیچ کدام مشکلی. اینجا میتونین هر چقدر اکانت ساختین بسازین. من اینجا بلور کردیم چرا که بعضی اکانت های شخصی است، اما شما میتونین هر چقدر اکانت بسازین تا استفاده بکنین. و اینجا هم تعداد جی بی هایی است که شما میتونید استفاده کنین و حتی میتونین که بخرین حافظه گوگل درایو را که او مبحثش جداتر از بحث ماست. و در کل گوگل درایو یوزیج خیلی زیادی داره دوستان، میتونین ازش بسیار با خوبی استفاده بکنین. اگر مثلا مموریتون ویروس زده و یا هم زیاد از فلش استفاده نمیکنین، امی گوگل درایو بسیار گزینه خوب است. از اینجا میتونین به راحتی فایل هایتون آپلود بکنین و از گوگل درایو به بهترین شیوه استفاده بکنین. پس امیدوار هستم که براتون امی اپلیکیشن گوگل درایو کارکرد عالی خودش بده. و دوستان این بود آموزش این هفته. امیدوار هستم که یک آموزش مفید را برای شما عزیزان بوده باشه و ازشون بدونین استفاده بکنین. هر مشکلی که بود در کامنت میتونین از ما بپرسین. عزیزان لایک و سابسکرایب یادتان نره و میتونین یک از ویدیوها رو ببینین. تا ویدیوی بعد یا